سلام، من دکتر امیرفرجام فاضلی فر از کانال یوتیوبم ECG کلینیک با یک نوار قلب دیگه در خدمتتون هستم. بیماری رو که با هم بحث خواهیم کرد مربوط به آقای 60 ساله با سابقه بیماری عروق کرونره که به دلیل احساس درد سینه و تپش قلب در اورژانس بستری میشه. این نوار قلب در هنگام ورود بیمار به اورژانس به ثبت رسیده. به روال معمول من چند لحظه سکوت می کنم تا شما یک ارزیابی اولیه از این نوار قلب داشته باشید. همان گونی که شما هم ملاحظه می‌فرمایید، ریتم بیمار به صورت واید QRS تاکیکاردیا و سوپریور اکسیس هست. نمای لفت باندل برانچ بلاک داره. ریت بیمار حدود 180 بیت پر مینت. نامنظمی مختصری در نوار قلب دیده میشه، ولی احتمالا شما هم با من موافق هستید که جزء آریتمی های رگولار واید QRS تاکیکاردیا میتونه طبقه بندی بشه. اجازه بدین ببینیم کدام یک از معیارهای آریتمی بطنی یا فوق بطنی رو بیشتر داره. میزان QRS وایدنینگ حدود 140 میلی ثانیه با انحراف محور به چپ و سوپریور هست که بیشتر در آریتمی های فوق بطنی میبینیم. همچنین از ابتدای کامپلکس QRS تا نادیر S حدود 80 میلی ثانیه هست که کمتر به نفع ویتیه. تغییر تدریجی کامپلکس از منفی به مثبت در لیدهای پرکوردیال دیده میشه که باز هم به نفع آریتمی فوق بطنیه. البته با کمی دقت شاید شما هم امواج دهلیزی زیادی رو ملاحظه بفرمایید که رابطه ثابتی با QRS ندارند. به نظر میسه که امواج P بیشتر از QRS هستند و در قسمت‌های مختلفی از نوار قلب به وضوح بیشتری میشه اونها رو دید و شاید نشه خیلی ارتباط مستقیمی بین شکل P با QRS ها رو به صورت یک الگو ملاحظه نمود. بنابراین وجود آریتمی همزمان بطنی با فلاتر دهلیزی یا آریتمی سوپراونتریکولار با الگوی لفت باندل برانچ بلاک در تشخیص‌های افتراقی قرار میگیره. برای بیمار در اورژانس به دلیل تشدید درد قفسه سینه کاردیوورژن الکتریکی انجام میشه و این نوار از بیمار به ثبت میرسه. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید اگرچه از دیوریشن کامپلکس میزانش کاسته شده، اما همچنان نمای لفت باندل برانچ بلاک خودش رو حفظ کرده با تغییراتی در شکل QRS در لید اندامی 2 و لیدهای پرکوردیال V3 تا V5. ریتم سینوسی با بزرگی دهلیز راست قابل مشاهده است. اکوکاردیوگرافی بیمار رو ملاحظه می‌فرمایید. من چند لحظه سکوت می‌کنم تا شما ارزیابی خودتون از اکوکاردیوگرافی بیمار رو انجام بدید. همان گونه که متوجه شدید این بیمار مبتلا به یک بیماری مادرزادی تحت عنوان آنومالی اپشتینه که با نارسایی بطن چپ همراهی داره. علاوه بر جابجایی واضح علت سپتال تریکاسپید و نارسایی دریچه، دیسفانکسیون بطن راست هم قابل مشاهده بود. سایر اطلاعات مربوط به این بیمار در گزارش اکوکاردیوگرافی دیده میشه که از اون میان باید به اختلال در دیواره سپتوم بین دهلیزی هم اشاره کرد. بیمار به کتلب منتقل میشه. با هم نمای آنژیوگرافی بیمار رو میبینیم.
در تزریق سیستم کرونری چپ تنگی مهمی در قسمت پروگزیمال و مید پارت LED دیده میشه که در نمای الیوکودال واضح تره. جهت بیمار آنژیوپلاستی LED انجام میشه و محلهای تنگی در قسمت پروگزیمال تحت استنتینگ قرار میگیرند. پس از آنژیوپلاستی تغییری در نوار قلب مشاهده نمیشه. در مورد این بیمار برای ادامه درمان شما چه تصمیمی خواهید گرفت؟ آیا ایشان را کاندید طبیعی دفیبریلاتور از نوع ترانسونوس یا سابکوتینیوس میکنید؟ نظر شما در مورد طبیعی CRTD به دلیل الگوی لفت باندل برانچ بلاک چیه؟ یا شما درمان با آنتی آریتمیک ها نظیر آمیودارون رو ادامه میدید؟ پیشنهاد دیگه‌ای در این زمینه دارین؟ همان گونه که میدانید در بیماران اپشتین به طور معمول نباید نمای لفت باندل برانچ بلاک دیده بشه، چرا که وجود لفت باندل برانچ بلاک در این بیماران اپشتینی به معنی همراهی با راه فرعی یا همان سندروم WPW در سمت راسته و البته در موارد قابل توجهی بیشتر از یک راه فرعی در سمت راست و بعضاً در سمت چپ قلب دیده میشه. از اونجایی که بیمار در هنگام آریتمی الگوی لفت باندل برانچ بلاک داشت، لیت ترانزیشن بعد از V4 بود و سوپریور اکسیس، احتمال وجود یک راه فرعی در قسمت رایت پوسترولترال دریچه تریکوسپید مطرح شد. به همین دلیل بیمار به ایپیلب منتقل شد. در بررسی الکتروفیزیولوژیک دو اکسسوری پتوی مشخص شدند، یکی در سمت راست و قسمت اینفرولترال دریچه تریکوسپید و دیگری در قسمت پوستریور رینگ میترال که به صورت کانسیل وجود داشت. نوار قلب بیمار پس از ابلیشن رو ملاحظه می‌فرمایید که الگوی رایت باندل برانچ بلاک رو نشون میده. البته در این نوار قلب شما شاهد ناچینگ در کمپلکس های قلبی به خصوص در لیدهای پرکوردیال هم هستین که میتونه ناشی از همون اختلال آناتومیک در بطن راست و شاید احتمالاً اثرات ایسکمیک در بطن چپ باشه. اجازه بفرمایید قبل از به پایان رسیدن این بحث یک سری نکات مهم رو در بیماران اپشتینی با هم مرور کنیم. در این بیماران در قالب موارد تا 95% بلاک هدایتی باندل راست مشاهده میشه. دهلیز راست به دلیل جابجایی علت تریکوسپید و نارسایی دریچه بزرگه و در حدود 20 تا 30% موارد با سندروم های WPW همراهی داره. در لیمبلیدها ممکنه لو ولتاژ QRS مشاهده بشه و البته همراهی با افزایش میزان PR اینتروال هم یافته معمولی هست و البته گاهی اوقات ممکنه درجات بالاتری از بلاک هم دیده بشه. همچنین در بسیاری از این بیماران به دلیل اختلالات ذکر شده فلاتر دهلیزی یا AF هم میتونه ایجاد بشه. اساس تشخیص در اکوکاردیوگرافی این بیماران دیسپلیسمنت لت سپتال یا پوستریور دریچه تریکوسپیده که باید از 8 میلیمتر به ازای هر متر مربع بدن بیشتر باشه. قسمتی از بطن به همین دلیل ساختار دهلیزی پیدا میکنه و دچار اختلال عمل کرد میشه. لت‌های تریکوسپید بلند و دفرمه هستند و همین امر میتونه سبب بروز یک نارسایی نسبتاً شدید دریچه سلتی بشه. به دلیل کم شدن حجم بطن راست اختلال عمل اون هم شایع. در بسیاری از موارد آنومالی اپشتین با اختلال در سپتوم بین دهلیزی به صورت AST همراهی داره که در بیمار ما هم در اکوکاردیوگرافی به این اختلال اشاره شده بود و از این جهت برای تعبیه دیوایس های قلبی ترانسونوس به دلیل ریسک آمبولی پارادوکسیکال توصیه نمیشه. بیماری اپشتین می تواند الگوی ژنتیک داشته باشه و در مواردی
مصرف لیتیوم در مادران میتونه ریسک این اختلال رو افزایش بده. بیماری‌های کانژنیتال قلب در بزرگسالی با انواع مختلف آریتمی‌های قلبی دیده میشن، از اونجایی که بیماری‌های ایسکمیک، فشار خون بالا، دیابت و سایر ریسک فاکتورها به مشکل بیماری مادرزادی اضافه میشن، در صورت عدم دقت ممکنه به انحراف از اهداف درمانی مناسب منجر بشه. به همین دلیل آگاهی از الگوهای نوار قلب معمول در بیماری‌های مادرزادی قلب اهمیت بالایی داره. امیدوار هستم که این کیس ریپورت نکات بالینی مهمی رو به شما یادآوری کرده باشه. از اینکه همراه من بودید سپاسگزارم. شاد و سلامت باشید.